فانهم اهل بیتی، پس اینها اهل بیت من سلام الله علیهم هستند. من آذاهم فمن آذاهم فقد آذانی، هر کسی که اونها را اذیت بکند مرا اذیت کرده. و من ظلمهم فقد ظلمنی، و هر کسی که اونها را ظلم بر اونها ستم بکند بر من ستم کرده. و من اذلهم فقد اذلنی، و هر کسی که اونها را خار بکند مرا خار گردانیده. و من عزهم فقد عزنی، و هر کسی که اهل بیت علیهم السلام را عزت بکند، اونها را توقیر بکند، تعظیم بکند، من رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را تعظیم کرده. و من اکرمنی اکرمهم اکرمنی، هر کسی که احسان و نیکی و اکرام به اهل بیت علیهم السلام بکند به من کرده. و من نصرهم نصرنی، و هر کسی که اهل بیت امیر المؤمنین علیه السلام، حضرت زهرا سلام الله علیها، حضرت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف را نصرت بکند مرا نصرت نموده. و من خذلهم خذلنی، و هر کسی که اونها را تنها بگذارد مرا تنها گذاشته.